اشتباه داشتی؟ اشتباه هممون داریم ولی اینکه چطور از اون اشتباه در بیایم و به قول معروف به نتیجه برسیم خیلی مهم‌تره. یعنی یه درس بگیریم و اون درس چقدر هر اشتباهی هم یه بهایی داره. بعضی اشتباه میکنن شاید افسرده بشن، شاید ناراحت بشن، شاید فکر کنن دیگه اشتباه نمیکنن. یعنی یکی از بزرگترین اشتباهات ما اینه که فکر میکنیم اگه یه اشتباهی کردیم شاید دیگه تکرارش نکنیم یا اشتباهات دیگه نمیکنیم. هر فرد خواسته یا ناخواسته اشتباه‌ها و حماقت‌های ریز و درشتی رو توی زندگی خودش انجام میده. توی این ویدیو از سنین کم تا زیاد در مورد اشتباه‌های مردم سوال پرسیدم و از همه مهمتر چه واکنشی نسبت به اشتباهاتمون بهتره که انجام بدیم و نشون بدیم. ای شما که جلوی دوربین که سیگار بکشید مشکل من خودم نداره. تو پیجم همیشه میکشم. فقط دودش بده اوبر. دوربین رفته ایها کجا رفته؟ با اسنپ هم رفت. بیا. خب گوش نکردن به حرفای مامانم. معمولا هر کس وقتی بزرگ میشه به این نتیجه میرسه که یه زمانی بهم میگفت دور رفیقاتو خط بکش، دنبال درست باش. همین دوتو این دوتا که نه، این دوتا الان عاقلن مثلا دیگه. تازه عاقلاشون بود. آره اینا عاقلاشونن دیگه. با یه نفر تو رابطه بودم گفتن که این به درد نمیخوره ولی خب گوش نکردم. از این خیلی پشیمونم. همینجا بیستید. توی رابطه بودید، مادرتون مطلع بودن. بله. چجوری بهش گفته بودید؟ چقدر راحتید با مادرتون؟ من خیلی هر اتفاقی برام بیفته براشون تعریف میکنم. این توی نسل جدید عادی شده یا نه؟ شما نسبت به بقیه دوست آشنا با مادرتون راحتید؟ مثلا میگین با یه آقا پسر رفتم بیرون فلان چیز اتفاقی بینمون افتاده، اونجا بودیم الان اینجا هستیم. چجوری همه رو تعریف میکنید یا فقط میگید؟ شما به گذشته خودتون که نگاه میکنید، بالاخره آدم به سن شما خیلی از تجربه‌های مختلفی داره، چه موفقیت و چه شکست. چه شکستایی داشتید؟ چه پشیمونیایی داشتید توی زندگیتون و الان چه درسی ازشون گرفتید؟ ببینید، شکست یکی شکست هایی هستش که مالیه و یک شکست هایی هستش که از اشتباه میاد. یعنی چی؟ یعنی که مالی که خب شما میتونید یه قدم اشتباهی بردارید، یه مثلا فرض کنیم یه جنسی داری بخوای تبدیل به احسنش بکنی، بیشترش بکنی، با این وضعیت اقتصادی و تورم و فلان اینا یه دم میری. مثلا خونه ما داشتیم فروختیم که بیام یه خونه دیگه بگیریم. قبل از اینکه بخوام خونه رو بگیریم و یه پولی بذاریم روش خونه رو بگیریم، قیمت‌ها اینقدر بالا که علاوه بر اینکه نتونستیم خونه رو که مورد نظرمون بگیریم، به اصطلاح خونه کوچیک‌تری تونستیم بگیریم. یه مسئله چیز هست، یه مسئله دیگه است، اشتباهات زندگیه. شما اطمینان به یکی میکنی، میبینی اطمینان باعث میشه که در زندگی خیلی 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 ضرر بکنی. من تا اینجا که فهمیدم یه سری کارها هست که میکنید دست خود آدم نیست، یه چیزا هست که دست خود آدم هست، خودش با اختیار اشتباه میکنه. تقریبا همه اینا دست خود آدمه، ولی بالا و پایین کردنش باعث میشه که به اصطلاح تصمیم‌ها یه دفعه برگرده. یعنی چی؟ یعنی که مثلا فرض کنیم شما میخوای یه ماشینی بخری، ما که کارمند بودیم خب می‌خواستیم پول جمع بکنیم، فرض کنیم یه پژو بخریم. حالا قدیم پژو مثلا چند بود؟ 10 میلیون. تا این پول رو بخواستیم جمع بکنیم پژو شده 15 میلیون. تا 15 میلیون جمع خواست بکنیم شده 20 میلیون. پس هیچ وقت به اون آمالمون، آرزوامون نرسیدیم، نتونستیم برسیم. ولی یه چیزی هستش، بله شما یه دفعه قدمی برمی‌دارید، مثلا میری یه خونه درست میکنی، یه آپارتمان درست میکنی، بعد آپارتمان رو میفروشی، بعد میری 2 سال 3 سال بعد آپارتمانی که فروختی 1 میلیون تومان شده 10 میلیون تومان. این ضررهایی که پیش میاد شما باعث میشه که اصلا ناراحت بشی، ولی خب کاریش هم نمیشه کرد. یعنی بالا و پایین بودن اقتصاد در ایران باعث میشه که آدم خیلی از مسائل رو پشت سر بگذاره.
حالا من کوچیک‌تر از شما بزرگتر یه سوال دارم. نحوه پذیرش شما هم برای خودتون هم توی خانواده با همسرتون با بقیه نسبت به اون عقب افتادگیه که حالا گفتید مثلا می‌خواستیم یه خونه جابجا بشیم یه خورده دیگه مجبور شدیم یه جایی که کوچیک‌تر بود تهیه کنیم، همینجور ماشین یا چیزای دیگه، چجوری پذیرش دارید و چجور حلش می‌کنید؟ الان من دومسبی دارم. یه چیزی الان به سر باشه خیلی. مثلا سنک چه برای گردنم باشه؟ یعنی شال سرم نباشه، برای گردن. همون اون مهم. اسلام به خطر میاد. همین کافیه؟ میکروفون زدم سر گلو. خراب نشه. چرا زدین سر گلو؟ مال مامانمه. خب بیا. خب اشتباهات خیلی زیادی داشتم، مثلا با بعضیا وارد رابطه شدم که نباید میشدم یا زود تصمیم گرفتم که باید یه کمی صبر میکردم بعد تصمیم میگرفتم. این اشتباهاتی داشتم و خب درسایی هم که گرفتم این بوده که زود نباید تصمیم بگیرم و خب همین دیگه. چی الان بگم؟ اشتباه داشتی؟ اشتباه هممون داریم ولی اینکه چطور از اون اشتباه در بیاییم و به قول معروف به نتیجه برسیم خیلی مهم‌تره. یعنی یه درس بگیریم و اون درس چقدر هر اشتباهی هم یه بهایی داره. بعضی اشتباه میکنن شاید افسرده بشن، شاید ناراحت بشن، شاید فکر کنن دیگه اشتباه نمیکنن. یعنی یکی از بزرگترین اشتباهات ما اینه که فکر میکنیم اگه یه اشتباهی کردیم شاید دیگه تکرارش نکنیم یا اشتباهات دیگه نمیکنیم. ولی یا مثلا اشتباهی کردیم یا اینقدر میمونیم توی ناراحتیشو تو اون عذابه در نمیاد. یعنی اصلا نمیذاریم درس رو بگیریم، نمیخوایم درس رو بگیریم. معیار چیه؟ خیلی‌ها اشتباه میکنن اصلا به کتفشون هم نیست، اصلا براشون مهم نیست، یه آسیب به خودشون میزنن به دیگران میزنن. بعضیا انقدر میمونن تو اون فضای اشتباه و اون غم آلوده که دیگه زندگی رو هیچ نگاه مثبتی روش ندارن. اون چیکار باید بکنیم؟ آینده. اینکه چقدر آیندهت برای خودت مهم باشه. وقتی اگه آیندهت برات مهم باشه مطلقاً هم درسشو میگیری، هم تجربهشو میگیری و هم ازش استفاده میکنی. اگه برات مهم نباشه، امیدوار نباشی، به قول معروف به تخمت هم نیست. اینجور آدمی میشی. ولی کسی که آیندهش براش مهمه و مسئولیت خودشو بقیه براش مهمه که رو دوششه، مطلقاً یکی این که سعی میکنه اشتباه نکنه، دو سعی میکنه از اشتباهاتش درس بگیره. میگیری چی میگم؟ ولی اگر به نظر من آدم بی مسئولیت و بی چشم اندازی باشی اصلا هیچی برات مهم نیست. هی اشتباه هم میکنی و شاید لذت هم ببری دیگه از اشتباه کردن. صحبت از اشتباه شد. اصلا تو زندگی چه معیاری داری که مثلا میگه این کار اشتباه است؟ اصلا چه خط قرمزی داری که از اون برش میگه اشتباه است دیگه؟ خب همیشه انسان برای خودش یک چیزایی رو ایجاد میکنه که مثلا من کارم درست بوده، ولی خب در حقیقت در درون خود آدم احساس میکنه که کارش درست نبوده. متوجه هستی؟ ولی خب تو خانواده نمیتونه رو عنوان بکنه که شما مثلا چون حجم بهش وارد بشه اشتباه از تو بود. وای زیادی میکنن دیگه، بعدش اتفاقی که بیفته پسر تو چیش آدم میزنه که مثلا بله شما اگر این کار کرده بودی اینجور میشد، اگر اون کار کرده بودی اونجور میشد. نمیشه دیگه. ولی خب در حقیقت خودت از درون خودت میفهمی که قدمی که برداشتی اشتباه بوده، ولی خب کارش هم نمیشه بکنی. خیلی چیزا هستش که دیگه گذشته. انشاءالله که آینده خوبی باشه، ولی در نهایت انشاءالله آدم همیشه سلامت در سن ما که میان همیشه امیدواریم که سلامت باشیم و بتونیم از همین مقداری که جمع کردیم و یه مقداری که داریم بتونیم استفاده بهینه بکنیم. چه قشنگ گفتید. سلامتی آقا توی زندگی میتونن همه اشتباه بکنن ولی به سلامتشون لطمه نخوره که 100% نباید بذار به سلامتی. مهمترینش سلامتی. بله. ممنون از شما. خواهش میکنم. قربون شما. سلامت باشید. اکثر مسائل رو براشون تعریف میکنم. آره بهشون میگم که مثلا چی کار میکنیم، کجاییم، کجا میریم، اینجوری بر خودم راحت تره. البته
تا زمانی که اون ضربه رو نخورده بودم، بعد از اون بهشون میگم. قبل از اون نمیگفتم. یعنی تاثیر مثبتی گذاشته بود با اینکه به مادرتون گفتید. به پدر چی؟ به پدر نه. یه خورده هنوز خیلی جا نیفتاده. خیلی برای اوشون جا نیفتاده، ولی مادر دیگه جا افتاده براشون. چقدر به نظر بهتره که مادر بدونه که دوستات کیان؟ چه رو زمین نشسته؟ دوستات کیان؟ با کی آشنا میشی؟ آقا پسر خانم؟ به نظر بهتره یا نه؟ میگم حالا مثلا تو زندگیم دخالت میشه. نه، من میگم برام خیلی بهتره، چون هم ازشون مشورت میگیرم، هم دیگه کمتر ضربه میخورم. اگه به گذشته برمیگشتی با اون آقا پسرم آشنا میشدی یا نه؟ اون ضربه‌ای که ازش خوردی رو جلوشو میگرفتی یا همه چی رو کلا پاک میکردی؟ شاید خیلی الان بگن نه، ولی من میگم آره. ولی خب از اون ضربه‌ای که خوردم جلوگیری میکردم مسلماً که نخواد این اتفاقا بیفته. البته آدم اشتباهی که میکنه درس میشه براش برای آینده. دیگه برام آره، چون درس شد میگم آره برمیگردم، ولی خب نمیذارم دیگه اون اتفاقا بیفته. اگر که میشد برگردی و گذشته. قابل جبران هم هست اشتباهاتون که کردید؟ 100% که قابل جبرانه، ولی خب دیگه میمونه توی ذهن آدم. آره. چیکار کردید با اون ناراحتی و فکری که بعد کارهایی که براتون اتفاق میفته چجوری باش کنار میای؟ حلش میکنی برای خودت؟ من معمولاً با صحبت کردن با خواهرم، با بیرون رفتن با دوستام کنار میام باش. سعی میکنم که نذارم فکر اوشون به ذهنم غلبه کنه. خیلی هم عالی، ممنون از شما که حضور داشتید و صحبت کردید. نمیدونید ما چه صحنه هایی میبینیم اینجا، از رقص تانگو هست تا دیگه چیا؟ قول دادن. متشکر از اینکه کامنت میذارید و نظرتون رو میگید. چه معیاری داری که مثلا میگه این کار اشتباه است؟ مثلا چه خط قرمزی داری که از اون برش میگه اشتباه است دیگه؟ خب تو چه موضوعی؟ خیلی فرق میکنه. هر موضوعی مثال. ببین میگن مثلا عاقل هرگز نکند کاری که وزارت پشیمانی، درسته؟ خب من وقتی میبینم اینجا چاهه، به قول معروف یه خورده بالغ شدیم اونقدر که بفهمیم کجا چاهه، کجا چاله است، کجا راهه، و اونقدر بالغ شدیم که اگر یه جایی اشتباه رفتیم برگردیم. خب تو همه اشتباه شاید خیلی از اشتباه راه برگشت نداشته باشی، ولی یه سری اشتباه باید اونقدر به خودت غلبه کنی. ببین بعضی اصلا چیزا اشتباه نیستن، انتخابه. میدونی اشتباه این کاره، ولی چون حس خوبی بهش داری انتخابش کردی. وقتی عقلت میگه آقا اشتباه، برگرد عقب، از دور نگاش کن. از کجا میفهمی اشتباه؟ یکی کاری میکنه بعد 5 سال میگه وای اون کار چه غلطیه انجام اصلا دادم. هیچ کی نمیدونه فردا چی میشه که ببینیم 100% هم اشتباهه نه، ولی بعضی چیزا عیان است. درسته؟ اونی مثلا که همون لحظه فکر میکنه این سمه نخورش، تو بخوریش دیگه انتخاب کردی که این اشتباهو بکنی. ولی من فردا چه میدونم آقا، مثل دلار خریدن تو ایران، یکی آقا مثلا 100,000 تومان خریده، چه میدونه فردا چی میشه؟ درسته؟ یا مثلا رو 80 فروخته فکر کرده میاد پایین‌تر، اومده رو 90 دوباره، ای وای اشتباهی کردم. نه آقا، یا من قدرت تحلیلشو ندارم، یا اگه قراره این اشتباه بکنم به قول معروف 1% سودم توش باشه، بیام درست این کارو انجام بدم، یعنی درصد ریسکمو بیارم پایین. هیچکی نمیدونه چی میشه. آقا من فردا نمیدونم امشب به موتور برمیگردم خونه زندم یا نه، ولی میتونم ریسکمو بیارم پایین. یعنی تو عقل اینو داری که ریسکتو بیاری پایین. نتیجه میگیرم از صحبتاتون که آدم اینکه برای اینکه اشتباه نکنه نباید دیگه جلوی تجربه‌هاشو بگیره، جلوی اینکه مثلا یه کار، بعضی چیزا تجربه کردنه. ببین بچه تازه پا میگیره خیلی قشنگه، 100% میدونه میفته، 100% میدونه میفته، سرش میخوره تو زمین، ولی باز پا میشه اصلاح میکنه، چون میدونه ته این کارش راه رفتنه. خب ته این کارش راه رفتن. ولی اگه ته کارشو مثلا آقا یکی خودشو میندازه از
دیوار پایین. میدونه آقا ارتفاعش زیاده، نمیتونه خودشو نگه داره، بدنش نمیکشه، قبلا از دیوار کوچیک‌تر خودشو انداخته، یهو میره رو دیوار 10 متر. مطلقاً این ببخشید دیگه احمقه، خریته. خیلی عالی، ممنون از شما. امیدوارم که کارهایی که انجام میدی اول که اشتباه نباشه و اگرم اشتباهی شد به قول خودت یه راهی باشه برای جبرانش و تجربه بشه. ممنون از شما. چکریم. شما مثلا اشتباهاتتون رو میشه بگید قابل گفتن هست که مثلا نه شرمنده بدون سانسور نمیشه؟ اگه خیلی فرد معروفی هستی ولی خب من نمیشناسمتون، اگه خیلی فرد معروفی هستی ممکنه که تو اینستایی چیزی وایرال بشه و واویلا. آره واویلا. رابطتون با دوستی آشنایی چیزی مثلا اینجوری؟ چون الان بیشتر با پشیمونی‌های نسل جدید به خاطر اینکه اینقدر دوستی‌ها زیاد شده، رابطه‌ها با این اون زیاد شده، بعد ممکنه خب بالاخره توشون یه اشتباهی هم رخ بده که داشته باشن، هم پسر و هم دختر. شما هم اینجوری بودید؟ آره با یه نفر دوستی کردم که نباید می‌کردم، رازایی رو گفتم که نباید میگفتم و خب ضربه هایی رو خوردم. مثلا یه رازایی رو گفتم که یهو دیدم توی یه جمعی دارن راجبش حرف میزنن و این خیلی چیز بدیه و خب این درسایی هم که گرفتم این بوده که خیلی زود تصمیم نگیرم و خب خیلی زودم به آدما اعتماد نکنم. این درس بوده گفتن راز زندگی شخصی هم برای کلاً هر کسی میتونه ضرر داشته باشه، چه پارتنر باشه، چه دوست، چه هر کس دیگه. و دیگه میگی یا در حد خیلی کم این چیزا رو میگی به دیگران؟ دیگه در حد کم میگم دیگه، بیشتر خانواده. یعنی بیشتر من بعد از اون ضربه‌ای که خوردم نه الان دیگه هیچ دوستی ندارم، نه پارتنری دارم، نه چیزی و خب رازایی هم که دارم بیشتر به خانواده میگم دیگه، یا مامانم یا بابام یا خواهرم. همین. پس رابطتون با خانواده خیلی خوب. آره بیشتر مامانم، ولی خب اگه راضی هم که باشه دیگه به دوستام نمیگم. اگرم بگم راضیه که خودم میخوام اونا قبلا بهش فکر کردی که اگه مثلا اون فلانی به کس دیگه گفت تو خیلی اذیت نشی؟ آره دقیقاً منظورم همینه. خیلی عالی، ممنون از شما و این گلی که دیگه به ما دادید. آره. شد پایه میکروفون ما. آره خرابم شد. اوکی برای ما باشه؟ نه مرسی مال مامانمه. آره یک دیگه براش بخر، گل فروشی هست. داری شوخی میکنین یا واقعا جدی؟ چیز شوخی نداره، میدید به ما.